میگویم با شما بینندگان عزیز شبکه سفینه رسو بعد از یک هفته رسیدیم به دیدار هم دیگر و این برنامه نوبتی خونی توجیکستان است. امروز مهمانی نوبتی برنامه ما انیقترش ما مهمانی این نفر هستیم اپای زمرت یک خوراک بسیار بولذت را آماده میکند. سلام علیکم. سلامت باشه اپای عزیز. خب من میبینم که انمون باز محصولات های خودمون و امروز کدام خوراک رو آماده میکنند. الکی من پای بردم، شاید بیننده عزیز نیست کمتر پای برده باشند، ولی خودتون گویید که امروز کدام خوراک رو آماده میکنید؟ ما خوراک های قروتوب رو می‌نیم. قروتوب بسیار جاها به کده میشن و امروز ما قروتوب رو با قروت کده تیار میکنیم. وقتی که قروتوب رو بسیارتر به دیگر جاها به چکه می‌نیم، دیگر خیلی چیزها میکنم، ما باشیم با قروت خالی خودش رو همین خیلی گرفته شکیده تیار کرده. شما که اومدین اونجا ما تیار بودیم، آماده بودیم. خیلی خوب دوستان عزیز، اپای زمرت کم کک با احساسات داده میشوند. این هیچ گپ نیست، هیچ گپ نداره، زیرا اکنون اولین مرتبه است که در ثبت تلویزیونی است، برای همین خب بخشیدن نیست. از همین لحاظ اپای زمرت آرام باشید، آسوده باشید، همین خیلی فکر کنید که گویا شما با همین فرزند خودتون صحبت کرده ایستادید. اپای عزیزم، اکنون گفتید که قروتوب و قروتوبی کجا است؟ قروتوبی روغونی میکنیم. روغونی. و باید یک چیز رو بگویم بیننده عزیز که خب قروتوب محصولاتش هست، مثلا چگونه در همه منطقه ها از یک محصولات میکنند و بعدا گفتند اپای زمرت که در بعضی منطقه با چکه میکنند، خب در شهر دوشنبه میکنند با چکه و با قروت آماده میکنند و قروت هر گونه میشود. امروز میبینیم که قروت کمک حجمش خردتر است و غیر عادی آماده شده است. این رو در دوام برنامه خواهیم گفت و هست قروتوبی روغونی چگونه آماده میشود حتما که ما به شما میگوییم. برای این قروت محصولات ها هست کبودی، پیاز، خب پامیدور، بادرنگ، روغن زغیر، همین طور است؟ نه، روغن زرد. باز روغن زرد و موافق طبع و ذوق همین نفر است. نه اگر خواهد اون نفر روغن زرد رو استفاده میبرد، اگر خواهد روغن زغیر رو. شروع کردن الکی اپای زمرت با میده کردن فطیر. بعد از چند لحظه برمیگردیم. ما رو همراه باشید. این برنامه خونی توجیکستان است از شبکه سفینه. بیننده عزیز، اکنون تشکر که با ما پیوستید و آماده میکند شروع میکند انیقترش با میده کردن یا خود ریزه کردن فطیر. فطیر قباتی است نه؟ وقتی که فطیر شوریدید با نمک و آب میشورید، خب تنو کرده بعد وای با روغنی یا خیلی با روغنی زرد میکنن یا خیلی با روغنی زود مینن. کدام میره که چخیل معقول باشه. ما امروز این رو با روغنی خالی پخته زود گرفته چیز کردیم. من عقباتش دیدی سوده اختتام. بله اپای عزیز، وقتی که ما اومدیم بسیار شما سر تردد بودید و بسیار سرکور بودید و همش رو کوشش میکردید که هر چیز زودتر شود، تیزتر شود و خب بسیار یک نفر قابل مینمایید. همین هنر رو آماده کردن رو در یک مدت کوتاه توانستید که فطیرتون رو بندید، پزید. از کی آموختید همین پختن خوراک و روبوچین و نان پختن و خوراک پختن رو؟ اول ها خیلی مادر تولد شدم، پس از مادرمون یاد گرفتیم تا این کلان شدیم با شوهر که بر آمدیم با خونه اخشتمان که میره این کارو رو اخشتمان و قسنگلو یاد میگیره. همین خیلی هسته. همین خونه خیلی بسیارترش تو شگف زنم مردکم یاد دادگی ایده همین کارا رو. سلامت باشن. همین قروتو کدن رو مردک یاد دادگی. سلامت باشد. بیننده عزیز، بینید که زنها بیشتر میگن که این خیل اون خیل، بینید که مرد نیست وقتی که مهر و محبت هست در خاندان، دوستداری است، یکدیگر فهمی است، کوشش میکند که همون زوجه خود رو زودتر یاد دید و در نزد همون خیسنگل و خوشنامان ها کمک باز از حالت ناگوار برآید. از همین لحاظ خیلی خوب است، خیلی خوب است که شما بیشتر باز سهم شوهرتون نیز هست. این خیلی عالی است. خب بیشتر کدام خوراک‌های ملی رو باز آماده میکنید شما؟ من همین خیلی قروتوب، شکر و انا اینو آشی توپا همینو کارا رو خیلی همشه میکنیم. بیشتر آماده میکنیم. خیلی تویو میشه و چیزا میشه، من همین تویو ده بسیارتر قروتوب کده میبرم. سلامت باشند. انا اپای زمرت میگویند که عموما سبب اساسی مثلا نوفهمی در عائله در زندگی همون نودبرو بودن زن است. همین خیلی است.
چگونه است فکر شما چی است که مثلا میبینیم که بعضی وقت در اویله نفهمی میشود همدیگر نفهمی میشود شاید همون زن خوراک آماده کردن نمیتونه یا کار خونه رو نمیتونه چی فکر داره شما یک نفره که مثلا بیشتر با همون کار خونه مشغوله همین خیلی گو وقتی که مردک ای کار که اومد همین زنک با وقتی خوش مردک که بیا گوه و خندیده گوه که مردک جان خیلی من نومی خود جای ما بگیرم رام جان اومده خوش اومده اکور اومده گشنه تشنه چی میخواد محخول باشه یک چای کنم تا محخول نباشه خیلی اگه اونجا توی رفت ساده باشم یا چی رفت ساده باشم میگم همجا ممکن باشه من رفته یک بیوم میگه گرد میزنه که خیلی منم مثلا فرزندات تا میبری یا نه اگر در کار باشم میبرم در کار نباشم نمیبری شما نگاه کده است من دایده رفته میبیام میگم یعنی کار میشه گفتنیه که باید که جان گفته گفتن همین زنکورا یک گپ میگم که همین بسیارتر مردکاشون جان گفته گفتن همین دل مردک مییابن نگاه کنید چه خیلی مسئولیت های مفید اولش که از خونه در اومد مرد باید که در اوقات حمله نکنید که این نیست اون نیست فقط مناسبت خوب با تبسم جان گفته اگر شما احترام کنید انا پیشواز گیرید مرد رو حتما که زندگی خوب میشه خیلی عالی در این مدت کوتاه صحبتمون بسیار گرم دوام یافت با اپای عزیزم اپای زمرد پیش از همه گفتن که باید در زندگی یکدیگر فهم باید بود و پیش از همه زن باید که با معامله خوش مرد رو چیکار کند معامله خوش داشته باشد پیشواز گیرد و نو بسته از اون که مرد در آغاز چگونه هست و آهسته آهسته مرد نیز بسیار مهربان می شود بسیار مسئولیت مفید مسئولیتی که از زندگی خودشون خب مثال آوردند و اکنون باز این فطیرایی که میبینید پره خودشون پختند و چیکار میکنیم که بعد از اون فطیر بعد از اون که فطیر رو وقتی فطیر رو کردیم شیدیم بعد این خروت که آب کردیم آب خروت رو آورده ریختن اکنون بینید دوستان این آب با آب جوش آمده میکنیم با آب خنک نمیکنیم که وقتی که آب جوش آمده کمتر میستد سروگر میشه بعد سروگر شدنش خروت میریزید وقتی که خروت کی ریختیم و او سروگر چیز میشه شکیدن بعد دستتون چی نمیشه بله خیلی خوب وقتی که چیز شد خروت خودش خنک شدن میگیره که در کار که باشد گرم کرده بعد اینا چیز میکنیتون در اینجا ببینید قرود و از اون سببی که وقت زیادتر نرود دوستان عزیز ما چیکار کردیم الکه قرود رو آب کردند و ما تیار است در اینجا مرحمت بینندگان عزیز و نفرانی که نوکک به شبکه سفینه پیوستند بار دیگر میگویم که شما برنامه خونی تاجیکستان را تماشا دارید و امروز اپای عزیز و مهربانمون اپای زمرد قوروتوبی روغونی رو آماده کرده ایستادند و تونیدم چیکار کردن فطیر رو که نوکک از چکدون کندند پره ریزه کردند بعد از اون آب قوروتوب الکه آب قورود پره آب شده بود اون رو ریختند و بعدا اکنون چیکار میکنیم اپای عزیز بسیار جواب با سالاد الدرش مینن وقتی که ما میکنیم پیاز خالی کتی میکنیم پیاز سفید است و همین پیاز مینیم که چقدر با مزه میگرده وقتی که پیاز سفید است همین خیلی انا بسیار جواب سالاد کتی مینم پمیدور و بودرینگ و کبودی ها انا بعد این ما کردن پسش میخزیم روغن رو میریزیم روغن میریزیم از اون لحاظی که بیرون سرد است از همین لحاظ ما تصمیم گرفتیم که در خونه آماده کنند اپای زمرد با روغن زغیر قوروتوبی روغونی بعد از چند لحظه برمیگردیم دوستان عزیز اکنون وقتی اون رسیده است که روغن رو میاندازیم ببینید چه صدا میدهد گیر دو بگیر میریزیم که وقتی که همه جوش چی شید روغن شید خب یک خیلی آدمی که چیز نباشه سه روغن باید کنید همین سه روغن باید یعنی موافق تب و ذوق ها همین خیلی یک خیلی آدم با روغن زد این نه که با روغن زغیر بود خیلی خوب دوستان عزیز تا این دم چیکار کردیم زود اکنون من برای شما گفتم میگذارم اپای زمرد بانو چیکار کردن اول گرفتن فطیر رو ریزه کردن فطیری که در خودشون آماده کردن گرم کک میده کردن بعد وای قروتی آب کرده شده رو انداختن بعدن پیاز رو بعدن کبودی بعدن چی میگن بودرینگ و پمیدور و بعدن روغن زغیر تصفیده رو از بالاش ریختن که بسیار یک نمای زیبا دارنده
خیلی خوب آماده شده کن اومده شد مرحمت با اشتیایتون خورتون سلامت باشی اپای عزیز بعد از چند لحظه برمیگردیم بیننده عزیز و می‌نشینیم با اپای زمرد میچشیم و میگوییم که چگونه لذت و چگونه مزه دارد قروتوبی روغونی ما رو همراه باشید بعد از چند لحظه برمیگردیم دوستان عزیز بالاخره آماده شد و مرحمت اپای عزیز رحمت میچشیم و میگوییم که چگونه لذت و چگونه مزه دارد قروتوبی روغونی و اکنون مرحمت بایشه باشید بیننده عزیز میچشیم و میگوییم که چگونه مزه و چگونه لذت دارد قروتوبی روغونی بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم بسیار یک انمون روغن صغیر نیست اپای عزیز یک بوی بسیار هم خوش دارد و میگوییم که چگونه است این قروتوبی که اپای زمرد امروز آماده کردند بسیار با مزه دوستان عزیز بسیار لذیذ و باور کنید در فصل انمین گرما انیقترش در فصل سرما خوردن چنین خوراکو بسیار فایده‌آور است همین طور است اپای عزیز همین ما وقتی که در قشلاق‌ها بسیارتر قروتوب رو در همین زمستان میکنن که پیش از چیز که هوای گرم میگرفته بودم برای همین قروتوب بسیارتر تیار میکردیم خیلی عالی گیرید خیلی عالی و بیننده عزیز باور کنید لذتی به خود خواست دارد و بینید که کمکک وقتی که در هر منطقه هر گونه میکنن نگوییم با اون خاطر که بعضن وقت کمکک دیگرگونه است بینید که از بالایش پیاز رو چگونه انداختن چگونه ایلاوه کردن انمون کبودی و بیشتر میگویند اپای زمرد که فقط پیاز و برای باز کمکک دیگرگون شدن و کمکک باز زیب دادنش پمیدور و بادرین کردن تشکر زیاد به شما برای آماده کردن چون یک خوراک با لذت ملی و فرق دارد البته قروتوبی روغونی از دیگر قروتوب‌ها و در آخر اپای زمرد چی گفتنی هستید برای انمون جوان دختران ما جوان دخترای واسه زمان گفتنی هستم که همین پیشتر همین مردها که اومدن مرحمت گفته اول اونها رو به معامله خوش بیا گفته و جانم شوید مرحمت گذارید چای خورید گفته چیز کنن سراز چیزای خونه هاشون من زود بله از پرابلم آغاز نکنن سر نکنن که من اینش نیست ویش نیست اول مردک شنه چایش خورد بعد مردک جان گفته گپ زنن ای همه کاری بهترینش همین است که زندگی خوب میشه خوب میرود دل مردک افتن در کارایده یا خیلی کنن که همین زندگیشون در همه وقت یکدیگر فهمی نقص باشد تشکر زیاد بیننده عزیز این انمین پیشنهادها و مصلحت‌هایی بودند که واقعا هم در زندگی همین است باید که چنین باشد مناسبت خوب داشته باشید و حتما که زندگیتون خیلی خوب خواهد بود اینجا باشد برنامه نوبتی خونی توجیکستان از خانه اپای زمرد به آخر میرسد برای اپای زمرد جهانی سپاس میگوییم برای آماده کردن یک قروتوبی با لذت روغونی و چون که اپای زمرد امروز سهم کوچکی خود را گذاشتن برای رشد هنرهای ملی خاصتا خوراک‌های ملی شما نیز حتما آماده کنید برای خود نزدیکان برای مهمانان و من فکر میکنم که هر یکی ما اگر این خوراک‌های قدیمی را احیا سازیم و زود آماده کنیم باز هزار ساله ها پایدار میماند خوراک‌های ملی ما خیر دوستان تا بازدید رحمت کلان اپای عزیز رحمت شما